سلام. این جانب که مشاهده میفرمایید مدرک تحصیلی کاردانیشو که گرفت، نشست تو خونه گفت که خبری نیست تو درس و بعد از 4 سال تصمیم گرفت دوباره شروع کنه مجدد واسه کارشناسی دام لیسانس خودمون میشه. بعد اسم‌نویسی کردم و اینجور اتفاقا افتاد که پذیرش شدم و امروز هم که 11 مهره واسمون جشن گرفتن. تقریبا من آمادم، پس با من همراه باش بریم جشنش رو ببینیم چه خبره، میخوان قراره چه کارا بکنن تو کاردانی که واسمون همچین کارا نکردن. وارد ساختمون همایش که شدم دیدم بچه‌ها غرفه زدن. این غرفه اول مهر تو حیاط دانشگاه بود، انقدرم گرون حساب میکنن که کسی چیزی نمیخردش، خلاصه که کوش کردن به اینجا. بعدش رفتم سالن همایش که به هممون نفری 1 گل دادن، البته به دخترها و شماره قرعه کشی. با این آهنگ استارت جشنو زدن و من مجبورم یه آهنگی روش بذارم چون کپی رایت میخوره تو یوتیوب. فقط یه سوالی ذهنمو خیلی درگیر کرد که اونم چرا لباس خراسانی نپوشیدن هیچ کدومشون. شمالی پوشیدن، لری پوشیدن، کردی پوشیدن، جز همین خراسانی. اگه متوجه نشدی چه آهنگی دارن میخونن، همین الان بهت میگم که کنجکاویت برطرف بشه. دارن آهنگ ای ایران ای مرز پرکر اینو دارن میخونن. خلاصه که اگه کیفیت پایینه ببخشید چون دوربین گوشیم کثیف بود، اصلا متوجه نشدم، چشام همش داشت اونا رو میدید، تصویر گوشیمو نمیتونستم ببینم، دستام بالا بود و اگم دستام پایین بود بازم نمیتونستم ببینم چون داشتم اونا رو میدیدم. گفتم زنده ببینم بهتر از این که مردش رو ببینم تو تلویزیون تو گوشیم. وای چقدرم دارم حرف میزنم، قرار بود آهنگ بذارم که کپی رایت نخوره، خودم دارم فک میزنم این وسط. خب یکی نیست بگه برو حرف نزن دیگه. ولی خوشم میاد، به جای دانشگاه آزاد من باید میرفتم حوزه درس میخوندم، میرم بالا منبر دیگه پایین بیا نیستم که. الان ببین تو رو خدا اصلا ساکت بشو نیستم، دارم همینجوری حرف میزنم. وای چرا من این شکلیم. ولی جدای از شوخی دیگه میخوام ساکت بشم، برم پایین حرف نزنم تا اگه یک آهنگ مبهمی هم از این ویدیو میشنوید دیگه به راحتی بشنوید. خب من دیگه میرم تا سکانس بعدی بیام تا حرف بزنم توضیح بدم. اینجا هم که اجراشون تموم شد، بعدش یه سخنرانی خیلی کوتاه کردن و بعدش این ورزش باستانی رو برامون اجرا کردن. اینو ببینین نهایت لذت میبرید. علی ای شیر خدا، ای سلطان لافتا، پهلوان بی بدلی، داری هیبت و بقا، با شمشیر ذوالفقار، قهرمان هر جدلی، حریف تو پا به فرار، میذاره بی معطلی، میخونی تاج رجب یا علی یا علی یا علی یا علی.
به پای ادب مست می نابه سبوی امیر عرب علی علی حیدر یا حیدر یا حیدر مدد علی آقیت علی علی حیدر یا حیدر یا حیدر مدد علی علی حیدر یا حیدر یا حیدر مدد. بعد از این اجرا هم یه سخنرانی خیلی کوتاه داشتن. منو فراموش نکنید، دوستتون دارم. حواسش به دوربین منه. اینجا هم که همون گروه سرود دوباره اومدن آهنگ رضا بهرام اجرا کردن و متاسفانه بازم به خاطر کپی رایت باید صداشو ببندم و یک آهنگ دیگه بذارم. این آهنگم میخونه در پی چشمت شب به شب خانه به خانه شدم روانه. این آهنگو میخونه.
بعد این اجرا هم قرعه کشی کردن و به 14 تا از دانشجوها جایزه دادن. حالا چی دادن الله اعلم، ولی خب 14 تا رو کردنش 20 تا. یعنی ببین چقدر من بدشانسم که جز اون 20 نفرم نبودم. من تیتاپ و شیرم رو گرفتم و رفتم خونه. مرسی تا اینجای کار همراه هم بودیم. لایک یادت نره، سابسکرایب یادت نره، زنگوله هم حتما بزن. بس بکله همتون.